Welcome to page tired.zero. سلام. یکی دیگر از ارزیابی هایی که ما برای وبسایت انجام بدیم ارزیابی امنیتی SSL هاست. الگوریتم های رمزی که برای وبسایت ها استفاده شده. برای بررسی ارزیابی الگوریتم های رمزی یک سایت می توان از سایت های برای این کار استفاده کرد. یکی از بهترین سایت ها در این خصوص سایت SSL کافیه که دامنه خود را روی سایت اعلام کنید. اون سایت با بررسی اعلام میکنه که سطح امنیت الگوریتم رمز شما تا چه حد. یکی دیگر از این سایت ها سایت tired.zero است. این سایت نیز برای ارزیابی الگوریتم رمز سایت خیلی خوبیه و همینطور قابلیت ارزیابی میل سرویس شما رو نیز دارد. Nothing will save you.